دوستا و آقای گل سلام. چهار پنج شاو پیش ما یک واک رفته بودم و دوران واک ما یک ویدیو ریکارد کرده بودم و او ویدیو را که ما د نامی دوراندگان درگاه پبلیش کرده بودم د زیری یوتیوب چینل ما که ما این ویدیو را دونج پبلیش کرده بودم. یک از قوما که سوال پرسان کرده بود. منی از نه سوال پرسان کرده بود. ما سوال از نرمی خانم که گفت تشکر دکتر صاحب، یک سوال بود: آیا فرعون، هیتلر و یزید را هم تکریم شکنی چون در مطابق لاجیک است منی از اونا هم روح پروردگار بود؟ ما سوال از ناس خاطر زی بود که ما یک آیت قرآن را که ما چیزا کرده بودم، کوت کرده بودم منی ازو. بس ما یک صوفیانه طرز فکر را منی ازو که رفرنس شده داده بودم. خب دیگه او چیزا که او آیت قرآن ما یک مختصرش پورا آیت را نگفتم. ما اینا اگر شما انترستید هستین او آیت است از سوره الحجر است، آیه 29 که است. خود آیه است: بسم الله الرحمن الرحیم فاذا سویته و نفخت فیه من روحی. ما اینی سیشر گفتادم. خب پروردگار که است درباره تخلیق انسان که است گپ میزنه منی از آیت که است. بزوم گم وقتی که ما انسان را ترتیب دادم، یعنی وقتی که متا ما از گیل که است که جور کردم بزوم گم ما ترتیب دادم. خب فاذا سویته که متا ما وقتی که او را ترتیب دادم فنفخت من روحی، پس ما منی از او که است روح خوره که است دمیدم. در فارسی دمیدن وگه دیگه، حالا در انگلیش اگه میگه برید دیگه، ما منی از او که است روح خوره که است در ازرگی مشاهد بگی پوف کدم و فنفخت فیه من روحی. ما من روحی اونایی که عربی خانده خبر دیگه، من مگه از روحی، این روح از ما، یعنی ما از روح از خود کسته منی ازو کسته فقعوا له ساجدین کسته. پس او بلی ازو کسته سجده که نوتا فرشته را منی ازو چیزانه بس شیطان کسته چیزانه. بس ما هم خاطر مطابق کوت زی آیت کسته مطلب ما گفتم که منی هر انسان کسته روح پروردگار است. خب بس امزو خاطر اینا که سوال کرد که افتاد خب پس منی آیا فرعون مطابق لاجیک است، آیا فرعون، هیتلر، یزید را هم تکریم شکنی چرا که منی مطابق لاجیک است منی ازوم که منی از نام که روح پروردگار بود. خب اینا ما از خاطر ویدیو که میخوایم ریکارد کنم مای محرم است. ما که اول پیش از اینکه چیزا کنم ما یک دیسکلیمر بدم. مای محرم است. ما از خاطر میخوایم او ویدیو هم که خالصتا مذهبی بود، ایم که این ویدیو هم که خالصتا مذهبیه. منی از این که مو ریزنینگ را یک طرف میلی، خب عقل را یک طرف میلی، فلسفه را یک طرف میلی، لاجیک را یک طرف میلی و امی تر که مو ساينس را یک طرف میلی. تنش نک صبح باین بگین یار توی گبار مطابق ساينس که نظریه است مطابق ساينس دواره پروردگار چیز است. ما امزو خاطر میخوایم بگم که این صرف مذهبی چیز است و ما میخوایم که اینجا هم صرف قرآن را که بنیادی گپ خبریم و چرا که سوال از نه بسیار اینترستینگ است و ما این سوال که ما خود به جوانی خود داشتم و ما خود ما پشت از این که کلو گشتم مطلب خود خبری که تو یک ریسرچ که مونی بازمو برداشتای از من که اینجا است برداشتای شخصی است. ما عالم دین نیستم و ذمہ داری از ما که تبلیغ دین نیست و ایم که تبلیغ دین نیست. ما البته باز برداشته د نوجوانی داشتم و ما یک اکسپکت که ما امروز قچمو میگم که برای ما بسیار اینترستینگ بود و تا امروز را هست. الان که ما مذهبی و خزنه مندم لیکن ما میگم شاید یک گروه نوجوانای دیگه هم که او اینترست داشته باشه و چرا که علمای دین از مو بدقسمتی رجحان چی طرف نیست و اونایی چیزار که پڑھاو نمونه مردم رو سمجاو نمونه. بازمزو خاطر ما گفتم خو یک چیزی که ما برداشت ذاتی از خود میگیرم، البته شما میتونین نگری کنین، شما میتونین دیسگری کنین. ما باز میگم ما عالم دین نیستم و این برداشتی ذاتی از ماست. خو او چیز است ما پیش از که ما جواب از نار داده بودم اونجی بس چرا که زیر یوتیوب توی لکایی که منی لکایی که است یک محدود است ما رو جوابم برایشون میخوانم و دیگه که است باز اونا ساتیسفای نشد. به خاطر ما مجبور شدم ویدیو کنم چرا که در نظر از ما بود که یک چیزی که مطلب ما در نوجوانی خو مطلب شوق داشتم درباره روح و درباره چیزا و ما بگم چرا ما اینترست من روح داشتم دیگه. ما خاطر رو چیزا که است تایم روز باز میگم که او ریپیت نمیخواد خود رو که ما او اینترست است. باز ما میگم چرا که این سوال شاید برای بلوک نوجوانای دیگه باشه و او تر شاید اونا رو تر صحیح جواب ملاو نشدم. زو خاطر ما میخواستم بگم که
روح چیز است باز امزو خاطر تو باید دفینیشن ازی باید از توی قرآن کست بس توخ کنی نه. بس خب ما پیش از که تعریف روح را کنم مطابق قرآن کسته تاکي سرز نه خلاص شونه که آن منی یزید و منی معاویه و منی هتلر و منی فرعون و منی نام کسته فنفخت فیه روحی کسته منی نام کسته موشه. خب بزونا چرا کردارای نام تب چرا مو کسته دینوانی نگاتیو کاراکتر کسته مونار کسته توغنی بزور کسته ما جواب زوره ما اونجا داده بودم دیگه ولیکن خود خبر دمنی لکایی کسته توی د صورت یک چند جمله کسته خو ساتیسفای نمیتونم دو خاطر ما ویدیو خب اول کسته ما درو جمپ میزون پیشکایی تاکي دوستایی که خود خبر ویدیو لنگتی میشه کم بس دوستا شاید بورش نمال هم خاطر پیشکایی میگم که چرا ما میخوایم کسته ایر مذهبی باشه و چرا ما مطلب او چیز بود که مطلب مرا اترکت کرده بریزو که مرا اور کسته ما بگم بس ما میخوایم کسته اول پیش از اینکه تعریف از روح را کنم ما میخوایم کسته اول آیت را بگم که مطلب او اینترست از مرا منیزی سوال آورده که روح چیز است از لحاظ قرآنی روح چیز است و ما اگر دوباره روح خبر مشم تعریف قرآنی را ما از بله روح خبر مشم از اون مرا عنوان یک شخص د عنوان یک ذات مر چیز فایده میلامش د عنوان یک انسان کسته اینترست از ما منیزو کسته چیز بود. خب پس برای ازو کسته ما اصل اینترست از مر که گرفته دو سوره اسراء است آیتی نمبر 85 است منی ازو کسته چیکار شد که حضرت محمد کی پیغمبری خور کی اناونس کرده د منی مکه کسته بس مردم مختلف طریقه کسته اور چالش میکرد دیگه یک طریقه شد بود که یار بور تو کنی می آدم مگه یار ما پیغمبری خداستم آیا می نالجیبل است یا می واقعا نگو چیز خبر است گری مطلب از طرف پروردگار ماده بیان نالجم زیر تست کنی بعضی مشرکای مکه کسته یهودیار چیزن چرک یهودیا کسته د دیس انجیل و زیاد بود دیگه اونا مطلب زیاتر نالجیبل بود د معاملې دینی کسته از نه پرسان خو مو چیرنګ سوالا پرسان کنه یک سوال که اونم گم خو برتو دوباره روح از پرسان کنه کی اگر پیامبر باشه دوباره روح انسانی کسته کم خبر است وزونا که مطلب از پیغمبر کی پرسان نه بزی آیت قرآن مایه و آیت قرآن کسته مطابق از او وزمگه و یسالونک عن روح کسته مطلب مگه اونا کسته از تو درباره روح کسته پرسان منه نه بس قل روحی مطلب مگه قل مطلب اونا رو بگی جواب از ناری تر بدی مطلب قرآن کسته درو حضرت محمد رو مگه تو جواب از ناری تر بگی قل روح من امر ربی اونا رو بگی که روح کسته امر پروردگار مسته امر شی کسته پس نال تو خینچ کسته درو قرآن کسته درو دیفاین منه مگه روح کسته امر پروردگار. خب بس از بعد مگه قل روح من امر ربی و ما اوتیتم من العلم الا قلیلا پس مگه ما شمار کسته ازی کسته بسیار قلیل ما شمار کسته ازی گو معلومات ندادم گو علم ندادم سوای بسیار قلیل علم که ازی ما دادم و ما اوتیتم من العلم الا قلیلا بس اینی الا قلیلا نه مطلب مگه ما درباره روح مطلب امر پروردگار است اول اینی باید چیزا کنیم بس ای بسیار امپورتنت یعنی که مگه ای امر پروردگار این ما مطلب یه کم واز نمبر شما کسته بس از بعد مگه ما شمور ازی علم ندادم ما انسانار کست ازی علم کست ندادم که مطلب امر پروردگار یا روح را کست ما درباره ازی زیاد معلومات انسانار ندادم یا علم انسانار ندادم الا قلیلا یعنی بسیار کم معلومات کست یعنی بسیار کم علم ما انسانار درباره روح یا درباره کی اینجا درو تعریف منه که روح چیز است امر پروردگار بیسیکلی. خب پس اونجا که درو مو میگی خدا کی مت وقتی که انسان جور من از گیل بزرگ کی ترتیب میده یعنی شکل انسانی شر میده شکل شرنگی آدم اور کست کی جور منه بس از وقت میگه فنفخت فیه روحی پس اینجا که میگه ما از منیز و من روحی که مطلب میگه ما منیزی کست روح خور کست برید کدوم اینج کست معنیش چیز است معنیش است که امر پروردگار یعنی مطلب پروردگار امر خندخته. خب بزینالی امر کست بسیار امپورتنت هم زو خاطر منیزی لیکن هو اصل امپورتنت پارت ما بود که میگه ما انسانار علم زیر ندادم سوای که بسیار قلیلی سش یعنی قلیل حسش برای ما کست بسیار اینترستد بود که ما گفتم خو امی قلیل حسره که خدا میگه ما علم شیر انسان ها را دادم خب خو او روحی پروردگار است دیگه نه منی از مو کست او امری که پروردگار منی از مو است مطابق آیت قرآن دیگه بزرگ میگه خو شما برای زیاد خبر نیستین سوای که بسیار قلیل حسش خو اینال ما منی زیم گفتم خو نو قلیل حسی علمی ما دا کجا پیدا کنم چطور پیدا کنم بس تو یک طریقه شی منی چر که خودی خدا تو هینت میده منی امزی آیت میده مگه که روح کست امر پروردگار است
خب بس تو باید چیکار کنی که تو باید امر پروردگار پیدا کنی. اگر تو امر پروردگار تو پیدا کنی بس تو قلیل علمی که تو درباره روح هست تو رو پیدا میتونی. اینی که است بیسیک اینترست از ما. خب امر پروردگار تو کجا پیدا میتونی؟ بازو که است آیت قرآنی نه که میگه کن فیکون، هر چیز خدا میخواد ما جور کنی بازو که است میگه هو جاو پس و هو جاته. اینا مطلب میگه شونو بازو جور میشه، خلق میشه، یعنی امر پروردگار. پس برای از ما در نوجوانی کسته بود که مطلب ما برای ازی که اونو روح رو بفهمم، مو قلیل علمی که تو درباره روح هسته که ما بفهمی یا امر پروردگار که ما بفهمی، ما باید امر پروردگار بگشتی و او چیز هسته، او کسته می خلقت پروردگار هسته. پس برای از مو کسته بیسیک. پس خو تو اگر فهمیدی از او تو رو درو چیز ملاو میشه، پس برای از او که تو برای از او بفهمی تو کسته درباره یک چیز دیگه میشه. نه اینال پروردگار که خلقت کی کده، یک کسته که حضرت آدم خلقت کده، منی ازو کسته دایرکتلی خود چی درو میگه، یا گو واسطه نماده خود چی دایرکتلی میگه فنفخت فیه من روحی. منی ازی کسته ما روح خور برید کدم، ما روح از خود خور یعنی برید کدم منیش خو یعنی نفس کشیدم یا دمیدم یا منیش ما کسته یا پوک کدم دازرگی کسته مومگی. بزینال درباره حضرتی چیزا کسته درباره حضرتی عیسی علیه السلام مانس خاطر چیزی خور کسته ما مگم. خب ریفرنس شی تا که مطلب ایتا نشنه که مطلب آیتا کسته سپیش ما گډوډ شنه تا که دوستا کسته بز بلیزما کسته جنجال نکنه چر که ای چیزا کسته سنسیتیو است. خب بز اینال کسته منی ازی کسته اینال ما درباره حضرت عیسی علیه السلام کسته ما کسته مگم مر یک منیت بیدین که ما مطلب اینجا چر که آیتا را تامیش کسته لکایی کدوم، تامیش قد یک کلری پین کسته لکایی کدوم. بز امزو خاطر چیزا کدم آیت چی د پیش از ماست، ما خالی میخوایم یک دفعه توخ کنم که ما اصلو چیزی که ما میخوایم منی ازو است یعنی است امو آیتی که ما میخوایم چر که ما اینجا آیتای قرآن کلو لکایی کدم که قدش ما میخوایم کسته شیر کنم آن. خب اینی آیت کسته بس مطلب آیتی سوره عمران بریزی که ما بفهمی سوره آل عمران است، آیت نمبر 49 است. خب منی ازی کسته بس چیزا کسته آیتی رو مگه و رسولا الا بنی اسرائیل کسته، یعنی درباره حضرت عیسی علیه السلام مگه ما حضرت عیسی علیه السلام را کسته یک رسول یا یک پیامبر از خود خوری کدوم در طرف اسکی در طرف بنی اسرائیل کسته ور که ما یهودی مگه امروز مگه ما کسته حضرت عیسی را یک پیامبر جور کدوم ما طرفی بنی اسرائیل رای کدوم مگه انی قد جئتکم بآیه من ربکم، تاکه ما کسته از برای پروردگار شما کسته اینی قد جئتکم بآیه، مطلب آیت یعنی نشانی ما کسته طرف پروردگار برایشون نشانی من ربکم ما از طرف پروردگار شما برای شما کسته نشانی بیرم. یعنی ای خود حضرت عیسی علیه السلام درو میگه خب انی اخلق لکم، بس میگه ما کسته برای شما کسته خلق منم من التین، تین کسته گل را میگه خب ما از منی گیل کسته برای شما کسته خلق منم که هیئت طیر، مطلب شکلی ما قد گیل مطلب شکل یک پرندر کسته برای شما جور منم فانفخ فیه، بس ما کسته منی ازو کسته بریت منم بریت امتا که پروردگار میگوت ما کسته انسان را که خلق کدوم فنفخت فیه من روحی، بس این جمع کسته حضرت عیسی علیه السلام درو مگبرم که ما تم ما بریزی که امادو مسترف پروردگار یک رسول برای شما کسته تاکه مطلب ما یک آیتی نشانی از پروردگار برای شما بیروم. بس ما کسته برای شما کسته خلق منم از منی گیل شکل پرنده را کسته، بس از بعد میگه فانفخ فیه، پس ما منی ازو کسته بریت منم دم منم یا ما منی ازو کسته خب ازرگی دم میگه دیگه دم منم فیه فیکونو طیرن، پس او کسته در شکل چیز میشه در شکل پرنده میشه. یعنی مطلب اوتر که خدا کسته حضرت آدم را قد گل جور کرد، حضرت عیسی بالکل می گبر درو میگه ما کسته قد گل کسته شکل چیزر جور منم شکل پرندر جورم، بس بعد ما منیزو دم منم ما منیزو کسته بریت منم ما منیزو نفس میکشم، پس او کسته دینوانی پس او کسته پرنده جور میشه. یعنی گل کسته پرنده جور میشه به اذن الله کسته، یعنی در او اذن خدا یعنی در اجازت خدا کسته. این مطلب یک معجزه ایزو کسته. خب بس از بعد میگه کسته و ابریل اکمه، بس ما کسته چیکار منم که مردم او
انسانایی که مادرزاد مطلب کور پیدا شدن، یعنی نابینا پیدا شدن، اونار کسته ما کسته بیناییش میروم و والابرسه کسته بزونایی که مطلب پیس ناجوری پیس داره ما اونار کسته شفا میدون خب پیس ناجوری شیر کسته گمونم و احیل موتا ما اونایی که مرده ما مردر کسته درو زنده مونم خب به اذن الله کسته و ما کسته یعنی در اجازت خدا و انبئکم بما تاکلون و شمور خبر میدم درباره از او چیزایی که شما کسته مخورین خب و او چیزایی کسته و ما تدخرون فی بیوتکم و او چیزایی که شما کسته دمنی خانیخ کسته ذخیرنین دیگه نا کسته معجزات میگه ان فی ذلک لآیه لکم و منی زنا کسته آیتا یا نشانیای است منی شما ان کنتم مؤمنین اگر شما کسته ایمان میرین شما کسته خودون چم رفته میتنین دایرکت ترانسلیشن ازیر کسته خنده میتنین اینچ کسته حضرت عیسی علیه السلام کسته معجزای خور بیان نکی ما رسول استوم از طرف پروردگار بریزی آیت اوردم دیگه ما کسته از گیل کسته چزامونم پرنده کسته ما جورمونم لیکن بالکل سیم پروسس کسته سیم پروسیجر که مطلب خدا کسته انسان خلق کرد هم در گیل به زور شکل چسته منه و نفخت فی روحی منه من روحی کسته منه منیزو کسته روح من دخته اینجم کسته حضرت عیسی گیل قد گیل شکلی پرندر جورنه بزو بعد کسته منیزو دم منه یا مطلب کسته پوف منه منیزو یا بریت منیزو کسته بزو کسته پرنده جور میشه در اذن پروردگار کسته چی به نابیناها که اونا که از پیدایشی نابینا بوده اونا رو شفا میده پیس و ناجوریار چیزامونه مردار کسته زنده نه و اونا کسته درباره زو چیزایی که اونا مخورن یا اون چیزایی که اونا دخانیخ ذخیره نه اونا کسته خبر میده میگه نه تمام نشانی است اگر شما کسته مؤمن هستین. خب ما چری گبار کسته ما درو شمار میزنم اینی چر درو معجزای حضرت عیسی علیه السلام نمیزنم ای ما از یک کنکلوژن دیگه میگیرم برای هیومن سوسایتی هم کسته لیکن ما درو اینترست نوجوانی میگم. خب چر ای چیزار کسته ما میگم چر کی حضرت عیسی علیه السلام چری کاراکتریستا مطلب تو درو کوالیتیاش میگه چری کوالیتی منی حضرت عیسی علیه السلام اومدت چری این معجزه کسته سورس از کجا است برای زو که مو رو بفهمی بزور کسته مو باید کسته چیکار کنی مو کسته اول باید درباره خود حضرت عیسی علیه السلام بفهمی که این کوالیتیز چرا منی حضرت عیسی علیه السلام آمد. برای زو کسته مو باید بوری طرف یک آیت قرآنی دیگه کسته ای کسته سوره نساء است آیت نمبر 171 است منی زو کسته پروردگار میگه یا اهل الکتاب یا او مردمایی که اونای شما اهل کتاب هستند دیگه لازمی است که اینا درو گب یهودیان مزنه چر که اونا کسته د پیش زبور و تورات کسته د پیش ناود میگه یا اهل الکتاب یا اون مردمی که شما کسته کتاب دارین لا تغلو فی دینکم اینج اهل کتاب نه صرف یهودی حضرت عیسی هم کسته درو گب شمیزده چر که عیسی انجیل داره یا اهل کتابی متو مردمایی که شما کتاب برای شما ماده بود نه شما اهل کتاب هستین لا تغلو مطلب غلوف نکن فی دینکم منی دین کسته شما غلوف نکن ولا تقولو و نبوگین لاش خودم شم خبر هستین تقولو گفتور مگه دیگه و نگین علی الله الی الحق و درباره خدا کسته یگو گپ نگین سوای حق کسته انما المسیح ابن مریم کسته بشک کسته مسیح عیسی بن مریم کسته بچه مریم کسته رسول الله کسته ای پیامبری پروردگار بود و کلمته ما اینجا میخوایم شما کسته استاپ کنیم. خب مگه عیسی بن مریم کسته مسیح عیسی بن مریم کسته و نه صرف کسته فرستاده خدا بود پیامبری خدا بود پیغمبری خدا بود یا هر کدامش که شما برایش میزی است و کلمته و کسته کلامی خدا است کلامش ما یک آیت دیگر هم مجبورم کسته اینجا بخوایم بگم ما اصل میخوایم شما رو یک کنکلوژن بریم که ما چرا بلیزی اینترستید بودم. خب که عیسی ابن مریم کسته نه صرف کسته پیامبری خدا است او کسته کلمه خدا هم است و کلمته القاها الى مریم ایر کسته مو دبلی مریم القا کدی یعنی کلمه خدا است که کسته مو بلی مریم القا کدی. اینجا ما میخوایم یک پرنتسیز دیگه کن کم از منی تاپیک کسته برو بدرشنم یعنی حضرت مریم کسته یک دن زنه. خب پروردگار کسته منی زو میر کلمه خور کسته القا منه ده حضرت مریم. خب امر شی کلمه شی مینال درو شرمگم یک میخوام یک آیت قرآن آیت کسته ختم نشده یکی سی دیگه بسیار اهم داره که مطلب ریلیتیده ده معجزات حضرت عیسی علیه السلام کسته
لیکن ما میخوام اینجا یک بگم که کلمه است که او القا کرده بلی حضرت مریم، چرا که منی مسلمانا تمام مسلمانا رو نمگم یک حصه تندروی مسلمانا کسته همیشه ترسوش نکی زن کسته از سری چیزه کده از سری مرد کده لیولش کمتر است. خب از لحاظ مطلب کمتره دیگه. مطلب دزو لیول مرسه که مگه یار بلیز نکسته علم پابندی دین. یعنی شما وشنین دیگه یمی گروهی چیزا کسته که نسبی آبادی چیزا رو مگه یار شما از پنجم ششم بعد حق خواندو ندارین، شما اعلی تعلیم حق ندارین دیگه. تو اندازه ده که خدا که مگه یار ما امی روح که است ای امر از ماسته. خب و ما علم شیر انسانار ندادم، بسیار قلیل علم شیر انسانار دادم. یعنی شما لیول علم که امروز انسان داره ساینس که ادوانس شده شما لیولش تو کن. خو انسان کجای توال انسان اختوال ده انفنسیه، انسان اختوال ده طفله. یه علم خو بسیار باید یه علم خو بسیار رشد منه توال کجای دیگه. امی که علم فول پیشم بوره مطابق قرآنی که بسیار قلیل لیول علم است که خدا کست اجازه داده که انسان داشته باشه. و ایرم که اگر شما تو کن مخ د لیول زمین دیگه یه علم تاریخی که خب د لیول یونیورس تو کن زمین خیلی چیز نه دیگه. ما نمیخوام او تاپیک برای شما واس کنم، لیکن واقعا اگر انسان تو کنی انسان بسیار علمش بسیار محدود د سطح زمین دیگه نه. خال مخ یونیورس که تو واسنس شی تو کنی مخ بشک فول بی خبری دیگه تقریبا چیزا کسته دیگه. امزو خاطر فکچوالی که ما توکن ده اینوان حقیقتا توکنی علم بسیار ریزه بسیار محدود و مود بسیار در ارلی استیجی ترقی انسان است. پس این علم که ما داری بسیار پیمانده است. لیکن امی علم رم یعنی باز امیرم کست بعضی هم میگن نه امیر ایر کست خاطینو حق نداره، امی محدود علم رم کست خاطینو کست حق نداره اینا کست حاصل کنه. لیکن پروردگار کست اون ما کلمه از ما القا کردم بلی مریم. یه مریم یعنی یک دن زن است. خدا کست کلمه خور میره. خب اورم کست د چیزش کست بس مگه خب انما المسیح عیسی ابن مریم رسول الله که بشک کست عیسی ابن مسیح عیسی ابن مریم کست او کست فرستاده خدا است و کلمته و کلمه پروردگار است. القاها الى مریم کست مو القا کدی بلی مریم کست و روح منه و روحا منه من مطلب از ما و روح ازو کست از ما درو پروردگار درو عیسی برام کست امزو خاطر خور عیسی روح الله مگه دیگه یعنی روح خدا مگه و روح منه و روح ازو کست از ما است. فآمنوا بالله و رسوله پس شما کست بلی خدا و رسولش کست ایمان بیرین. ولا تقولوا ثلاثه لیکن و نگین کی ثلاثه شما خودشون خبر هستین که منی کریسچنیتی یا منی عیسایت کسته اونا بلی ثلاثه کسته چه ثلاث مطلب سیر مگه و نگین که مطلب مو دوباره ثلاثه کسته نگین چرکی اونا مگه مثلا کسته خدا نعوذ بالله بچه خدا و مطلب کسته جبرائیل کسته نه یعنی عرصیر کسته مزو خاطر نشان کراس است دیگه خودش خبر سه نشان که در روشر میده نشانی مزوی که خدا عیسی چیزا کسته بس قرآن کسته درم گه ثلاثه نگین. انده خیر لکم کسته منیزی کسته خیر شما است. ان الله اله واحد بشک کسته خدا یکی واحد پروردگار واحد است. سبحانه ان یکون له ولدا کسته خدا ازی پاک است ازی منزه است که او کسته اولاد داشته باشه. و ما فی السماوات و فی الارض و او تمام چیزایی که دمنی آسمان ها است و زمین است و کفا بالله مطلب تمام چیزایی که دمنی زمین و آسمان است اون از پروردگار است. و کفا بالله وکیلا کسته و خدا کسته کافی است دینوان یک وکیل کسته یعنی خداوند یک تدبیر و گواه کسته کافیه. مطلب می کائنات وجود امزی کسته کافی گواه است برای وجودی پروردگار کسته یعنی که وکالت پروردگار کنه برای وجود چی برای کسته برای اگزیستنس کسته. پس ما میخوایم بلی امزی آیت نه مطلب شما فوکس کن بلی امزی آیت کسته نه صرف حضرت عیسی علیه السلام کسته پیامبر پروردگار است کلمه پروردگار است و روح منه خو کسته و روح زو کسته از ما است. خب پس
دیگه اینال شما کسته درباره بریزی که مطلب چطور مطلب کسته عیسی روح الله است، چطور کلمه پروردگار است و چطور کسته روح پروردگار است. پس بریزی کسته شما کسته یک آیت دیگه قرآن را کسته ما میخوایم کوت کنیم. ما میخوایم سورس از ما قرآن باشه، گب از ما نباشه. خب دیگه ای کسته ای آیت نکست که ما میخوایم بگم که بریزی که مو آیت بفهمی کسته سوره آل عمران است، آیت نمبر 47 است. منی ازو کسته وقت که جبرائیل ما که مریم را مگه کسته ما میخوایم تو د بشارت بدم که مثلا تو د یک دن اولاد بس مریم کسته ترس مخوره مگه ما خو مطلب باکرایم دیگه مطلب ما ارسی نکدم بگو مرتی کمر ټچ نکده خو ما مطلب چطور کسته پرگنین مشم دیگه اینال مطلب سوالی حضرت مریم را کسته شروع میشه. مری کسته آیت نمبر 47 سوره آل عمران مگه قالت ربی انا یکون ولدا ولم یمسسنی بشرا کسته. پس قالت مطلب مگه کسته خدایا ربی انا یکون ولدا، ما کسته چطور ممکن است که ما کسته اولاد کنم، ما چطور ممکن است ما صاحب اولاد شنم، اولاد تو شنم کسته. ولم یمسسنی بشرا کسته، در حالی که مرا گو بشر کسته قد از ما گو کمیونیکیشن یا مطلب تچ نداشتم، فیزیکال نشته دیگه. بس اونچ کسته جبرائیل کسته د جوابش کسته قال كذلك مطلب کسته كذلك الله يخلقو. بس ازوات کسته جبرائیل کسته د جواب زمگه قال كذلك الله يخلقو کسته. پس خدا هر چیز را که بخواه کسته و خلق میتنه ما يشاء الا اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون کسته. بس هر چیز اذا قضا کسته امرا مطلب خدا کسته هر چیز را کسته بخواه چیز کنه بزو کسته صرف امر مونه بلیش کسته فانما امرا فانما يقول. بس برای پروردگار وقت که میخواه گو چیز را خلق کنه خو صرف برای زو چیز است که خالی میگه یقول له کن فیکون. پس برای زو کسته صرف همین قضا است که کافی است که بگه شنو کن فیکون. بزو کسته چیکار میشه و کسته د وجود ما د منی خلقت ما. یعنی منی زی آیت چیز امپورٹنٹ ہے. منی زی آیت کسته کنورسیشن حضرت مریم کسته قد جبرائیل کسته اهم است. خب یعنی حضرت وقت که جبرائیل مایه که حضرت مریم رمگه خو اینال ما تور کسته بشارت میدم که یا ما که تو صاحب اولاد مشی. بس حضرت مریم فول ترس مخرم ما کسته یک دن دختر باکره مارسی نکدم چطور ممکن است که مر تابالی گو بشر فیزیکال نشته مر گو ټچ نکده چطور امکان است که ما مثلا صاحب اولاد چنم. بس جبرائیل جواب زور میده که مثلا کسته خدا هر چیز قادر ازی است که مطلب هر چیز خلق کنه و هر چیزی که میخواد جورش نه خالی میگه کن فیکون خالی که حکم میده یعنی امر کی مونه. اینجا امر بسیار اهم است. خو که میگه ما اینجا کسته امر کی مونه بزور خالی موگه یقولو خالی که موگه شونو بزو موشه. خب منیزی اهم سوال منیزی اهم گپ چیز است. تو وقتی که خدا میخواد آدم را خلق کنه جبرائیل دغول نمیره خو چی دایرکتلی خالی کسته مگه ما کسته انسان قد گیل خلق کردم خو چی دایرکتلی انوالو است. خو انسان مگه ما قد گیل خلق کردم و گیل کسته تشیب انسانی ترتیب دادم. بزوات ما گفتم فنفخت فیه من روحی کسته. بس ما منیزو کسته برید کردم روح از خود خور کسته. پس انسان کسته شکل چیر دا وجود ورد خو. یعنی خدا کسته تمام انسان هاره و کسته خودشی دایرکتلی خلق کرده. لیکن وقتی که معامله حضرت عیسی علیه السلام مایه خدا دایرکتلی خودشی نیه خو زیره کی مونه اون کسته زیره جبرائیل میره. جبرائیل کسته حکم خدا، جبرائیل کسته امر خدا، جبرائیل کسته حکم خدا را میره. خو یعنی حضرت عیسی کسته هم روحی پروردگار لیکن او کسته تروی چیز مایه تروی جبرائیل مایه. خب ای گبر دیچ ماشه اینال کسته ما یک گبی دیگه هم کسته درباره چیز میگم درباره خودی قرآن کسته. خب دوستا کسته دمنه سوره عاشور و آیت 52 پروردگار کسته مگه و کذالک اوحینا الیک روحا من امرنا. و پس مو کسته برای استو وحی نازل کردی. چیز رو وحی نازل کردی روح را یک دن روح را کسته اورم از منی چیز از منی امر خو پس اینجا کسته مو باید ای امپورتنت نقطه که موبیلیزی توجه کنی. خب که ما برای استو وحی نازل کردم خب مو خبر است که برای حضرت محمد خدا چیز وحی نازل کرده قرآن را کسته وحی نازل کرده نه. پس این گپ دواره قرآن کسته در گفتم شه. پس میگه و کذالک اوحینا الیک روحا مو کسته بلی استو چیز نازل کرده چیز وحی کرده روح را کسته. پس
مو در دیگه زبان کسته درو خدا میگه که این قرآن که ما بلیست وحی نازل کردم این کسته روح هسته من امرنا کسته از منی امر از ما. پس قرآن کسته یک روح هسته. مو خبر است که اولنا دفینیشنی چیزر که مو روح را دادی گفتی کسته روح کسته یک امر پروردگار است. خب ये कलाम के दाचम बाशा खो वजीर मो कंपेयर ने कद पैदाइश हज़रत ईसा अलैहि सलाम चर की हज़रत ईसा अलैहि सलाम हम केस्ता कि भले मरियम कॉन्टेक्स्ट शमूर दो उनजम केस्ता ज़रिए जिब्राइल मात ना बजीन जब वाह की दबले पैगंबर की मिमात कुरान की वाह की मिमात उम केस्ता ज़रिए जिब्राइल मिमात सेम अमुतर केस्ता ज़रिए ईसा पैदाइश यमशा गमा कस्ता अलका कदम कलिमतुल्लाह است ما ور कस्ता अलका कदम बले मरियम कस्ता और लेकिन डायरेक्ट ना कस्ता द सूरत जिब्राइल इन जब कस्ता गमा वाही नाजिल कदम वाही कस्ता वाही चीज است कुरान است ورم कस्ता मग द सूरत रूह از منی امر از ما कस्ता सेम चीज कस्ता कुरान कस्ता जरिए जिब्राइल माया بسیار اهم نقطه است بالکل رنگ حضرت عیسی علیه السلام وری و اینجام کسته روح است و امر است اونجام کسته حضرت عیسی علیه السلام کسته کلمه خدا است و کسته روح الله است. پس توق اردوش کسته سیمیلر است. حضرت عیسی علیه السلام قد کلام الله قد قرآن کسته مدرو از لحاظ پیدایش کسته مدرو گپش میگی اردوش کسته. پس من امرنا ما درو کسته ذاتی برداشته از ما خب دیگه ما تیم که نوجوان بودم هیچ چیزا اینترست از ما بود ما تو کدم پررال وقت که ما تو کدم خب اینترست از ما زیاد شد ما گفتم خب این چی کسته مر درو دفینیشن روح و امری پروردگار میده. خب مو خود حضرت عیسی علیه السلام اکسس نداره لیکن در قرآن خ اکسس داره. پس ما کی بس تو خوش کردی که مطلب حضرت عیسی علیه السلام درو چیز میگه درو معجزه بیان کرده که مطلب ما امر که خدا کسته چیزر خلق کرده انسان را کسته خلق کرده آدم را خلق کرده که از منی گیل کسته و منی ازو کسته روح خور فنفخت فیه من روحی باز اینجا کسته حضرت عیسی علیه السلام کسته ما گیل را کسته در شکلی برد میکردم در شکلی پرنده میکردم و ما منی ازو کسته پوف میکردم دم میکردم بازو کسته شکلی پرنده میکرد یک از معجزه است. پس اگر پیدایش حضرت عیسی علیه السلام سیمیلر است قد قرآن کسته اوم تروی جبرائیل مادم تروی جبرائیل ماده اوم روح الله است اوم کلمت الله است ایم کسته روح الله است ایم امر خدا است ایم کسته کلمت الله است اونجم کسته د امر خدا است اردوش کسته سیمیلر باشه. پس او معجزه‌ای که حضرت عیسی علیه السلام میتونه او کسته باید قرآنم کسته او معجزه رو بتونه سیمیلر سیم پاور سیم سورس سیم میتد پیدایش باید سیم طاقت کسته منش باشه. و حضرت عیسی علیه السلام نه صرف کسته از گیل کسته پرنده جور میکرد خلق میکرد بلکه او کسته کوری مادرزاد کسته شفا میداد خب بینا میکرد بزوی که مطلب چیزا داشت مطلب خود مطلب چند ناجوریار درو نشون میده. پس این نشون میده که باید منی قرآن کسته شفا باشه. اما که حضرت عیسی علیه السلام کسته ناجورار کسته شفا میداد پیس والا ناجور کسته شفا میداد. پس منیزم کس باید پاور باشه که ناجورار کسته شفا میده. خب بس دیگه کسته او مردار کسته زنده میکرد. پس باید منی قرآن صلاحیت باشه که او مردار کسته زنده بیتنه. و حضرت عیسی علیه السلام کسته از غیب خبر میگفت ما خبر است که شما چیز مخورین و چیز دخانیق کسته شما پوچ مونه اینجا کسته درو باید اینجا کسته منیزی باید این صلاحیت باشه که تو بیتن او چیزایی که مطلب خفیه است پوت است تور کسته ترویزو کسته دیسکاور کنی. لیکن مسئله ترسته که قرآن خود در خانه است خو بور مو عام آدم است بور مو گناهکار آدم است خو یک بلوگ آدم است که اونام یار مو کس بسیار پاکیزه آدم است مو عالم دین است مو مجتهد است مو مفتی است مو کس بسیار د اعلی درجه کس مو رسیده مو تقوای مو کس بسیار چیز مو قرآن مو فهمی هم متقی است تقوای مو کس بسیار بال است لیکن شما کس هیچ کدام از شما از توی کلام الله هیچ کدام از معجزه شما وش نمونید شما وش نمونید که توی زی کس شما کور کس شفا کرده باشه شما وش نمونید که پیس ناجوری کس زیر علاج کرده باشه شما وش نمونید که از من گیل کس کو جاندار خلق کرده باشه شما وش نمونید که زیر زی رازها کس پیدا کرده باشه. پس مسئله د کجاست اصل مسئله د کجا است چرا درو نموشه چرا مطلب قرآن درو پاور کس درو نشونه میده چرا که بس این کس ما یک درباره سوسایتی ما جواب ازی قمارم کس ما میدم لیکن ما شمور میخواست می اینترستینگ پارت ای تریول قد خود کس بینم خب ما موری باقی چیزر کس میخوانی آیت رو میخوانی
پس میگه و کذالک اوحینا الیک روحا من امرنا تا اینجا که مو ترجمهش کردی ما كنت تدری مل کتاب والایمان که او زمانی که مطلب تو نه درباره کتاب خبر بدی نه درباره قرآن خبر بدی. خدا پروردگار که درو حضرت محمد را درو میگه که تو نه درباره کتاب خبر بدی و نه که تو درباره ایمان که پس این بسیار اهم نقطه است. اینجا ما باید یک مکس کنی، تو باید یک استاپ بگیری، یک دفعه سوچ کنی که خدا در حضرت محمد را میگه تو نه درباره کتاب خبر بدی و نه تو درباره ایمان که خبر بدی. ایمان بس کتاب خو بور حضرت محمد بگی خو بور نخواننده بود زیر وحی که او که علم حاصل کرد، لیکن درباره ایمان چی مو درو چیز میگن. خب بس تو کنه که مطلب درو یعنی ایمانی حضرت محمد هم که درو امپروو کنه مطابق قرآن. ما درو ما جیب خود درو برو بدن خودون چم رفته میتونین سوره عاشور که آیت نمبر 52 که بالکن بون ترجمهش انگلیش ترجمه میخوانین، اردو ترجمه میخوانین، فارسی ترجمه میخوانین، بون خودون چم تو کنه. اگر دایرکت عربی شم خوب است دایرکت عربی است خودون که تو منیش که تو کن. پس منیزی که مکس منیزی بسیار اهمی درسته که حضرت محمد هم مثل دیگه انسان هاوری مثل دیگه اوری چیز هاوری که ایمانش که اوور تایم مضبوط میشه یا مکمل تر که منیزی میشه. این ما پیش مطلب ما درباره مزید میخوایم که گپ دیم، لیکن فی الحال ما میخواستم شما یک این پوینت هم که در منیزی چیم بیل. خب بزوات آیت پیش مور بزوات که جنرال استایل قرآن است دیگه میگه ولكن جعلنا نورا لنهدي به من نشاء من عبادنا كستا ومور كستا ولكن پس مو ایر كستا قرار دادی و جعلناه مطلب قرار دادی نورا كستا ایر مو دینوان یک نور دادی که مزریزی كستا مو و نهدی مو زریزی هدایت میدی به د ترویزی نهدی به مو ترویزی هدایت میدی من نشاء اونایی که مو میخوای من عبادنا از منی اونایی که مور عبادت از مورو من دیگه از منی بندای عبادت گزار مو و انک پس تو هم یعنی حضرت محمد میگه و انک لنهدی الى صراط مستقیم. تو که مردمار که تو مسلمان تو مردمار که طرف راست که هدایت ونی. ما که میخوام یک ریزه چیزا که شما یک ریزه پاس بدم واپس ریپیت کنم طرف اول نگب. خب خیال شما مطلب سرشم خلاص شد که ما مطلب چرا اینترست بدم. ما اینترست از ما ونی چیز بود که مطلب مو خدا هم گفت که روح که امر از ماست دیگه، لیکن مو علم زیر انسانار نداده بسیار که قلیل شی بز زبات که مو میگن که حضرت عیسی علیه السلام که دینوانی امر پروردگار کلمهش است روحش است. بز حضرت عیسی علیه السلام که یک سرتن معجزه که است خود را. خب پس لیکن حضرت محمد که بز میگه قرآن رم که ما سیمیلرلی پیدا کردم ما کوت دادم آیاتش ماردش پیررل است توکن بز سیم که حضرت عیسی علیه السلام پر تروی جبرائیل پیدا شدم که روح است ام کلمت الله است اون که از من امر پروردگار است. اینجم که یم امر پروردگار است کلمه پروردگار است روح پروردگار است دو تروی جبرائیل که است ماده. خب مطلب روح که است موج که درو روح پروردگار مطلب شد نیست که یعنی حصه پروردگار نه امرش است حکمش است. یعنی چی است باید امپورتنت پارت پریز مو باشه. پس من قرآن هم که باید این پاسیبیلیتی چیزا باشه. پس لیکن مو میگن که وقتی که یگو مولای یا عام آدم است که گناهکاری که پاکی مقدس یار چیز است تو توی قرآنی قرار نمیتونه که حضرت عیسی علیه السلام میتونه. پس او امر پروردگار مو نالی چرا کجا بگیری دیگه خب مو نمیتونی قرآن خوانده مطلب مو شفا بدی. پس برای اینکه او کاری که حضرت عیسی علیه السلام مو کت او قرار مو پاسیبل است. چرا قرآن گفته که مو یک علم زور مو دهش مو قلیل شره انسانار مو ده قلیل شه او قلیل علم را مو چطور حاصل کنی. پس کنکلوژن از ما بود که مطلب تو نمیتونی تو قرآن کنی، تو نمیتونی مطلب خالی قرآن بخوانی و تو چیز کس حاصل کنی. برای اینکه تو باید ریورس انجینیرینگ کنی. چیز ریورس انجینیرینگ کنی امر پروردگار چیز است که او پورا کائنات کی خلق کرده. مثلا انسان خو اسپیشل خلق ما دوباره از میخوایم این ټاپیک رو پیش ببریم د جواب زی قوما است. فی الحال می قصد بگیم که مطلب انسان کی خلق کرده خدا اسپیشل خلق کرده. همونطور که حضرت عیسی علیه السلام کی خلق نه خدا اسپیشل خلق نه. لیکن کائنات رو که خلق ازو که علیده ما درو پیور مذهبی گپ میزنم ساینسی گپ نمیزنم خب عقلی درو گپش نمیزنم. خب و پوره کائنات خدا خلق کرده کن فیکون والا است امر کرده پس او که هو جاو والا است و او که میگه شونو بزو موشه
پس مو چیکار کنیم؟ مو د عنوان یک فرد بریزی که مو ریورس انجینیرینگ کنیم. او کارار که حضرت عیسی علیه السلام میکرد، پس انسانای دیگه هم کسته میتونه. چرا که منی نام فنفخت روحی است، لیکن او بریزو کسته تو چیکار کنی؟ تو باید یک علم شر تور نداده. روحی پروردگار است، فنفختو امر پروردگار است، لیکن مو یک ریزه حصه نالج زور منیز موسته. پس او نالج را کیسته که مو پیدا کنی بریزو باید مو ریورس انجینیرینگ کنی. بریزو کسته مو باید زحمت بکشی. او زحمت ازو چیز در نظرت ما ساینس ما تو خنال تروی ساینس های واقعی قابلیت است، واقعی هستن. شما تو مو اینالی انسان کسته دمزی انفنسیک نالج که موسته مو نالج جینز کسته درینه ال شما تو کن تروی جینز انسان درو خیال شما که مو او جاندارایی که از بین رفتن اونار کس مو دوباره زنده کنی. خود شما جوراسیک پارک که فیلماش که جوړ شته مطلب بیسیک کانسپت چون مو است نه که مطلب یار مو جینزی دایناسورز کسته د تروی انسکت که مطلب مرچری که خونی زور کشیده مطلب او که پریزرو شده از من از انبر اگر مو جینز زور مو بتنه اکسترکت کنی مو کسته دوباره میتنی زنده کنی. یا او جانورایی که مطلب ناپیچ شده گورنگا مطلب جینز زو پریزرو شده اگر جین زو تو اکسیست شده سوسته پس تو میتنی ور کسته دوباره کسته منی سیلز بیندختی. خو خبره دیگه یک دفعه که تو وقتی که بکتریا میتنه دیگه ال بکتریا روش که دیگه مطلب جینس خاطر یا ویروسیس کسته جینس خاطر کسته میندخته سیلز پر تیک اوور نه مطلب سیلز کسته ژنتیک متریالی یک جاندار دیگر کسته تیک اوور نه و د ترویزو کسته دیگه ویروسیس کسته جوړ نه. خب سیمیلر پروسس را کسته انسان دیسکاور کرده. خود ترویمزو خو مدرو نو وکسینا کسته که جوړ میشه خود ترویمزو میشه و علاوه زو شما میگن که مطلب یک انسانی که مطلب مرده دل زور کسته میگیره یا مثلا گرده زور کسته میگیره یا فرض مثال شش زور میگیره اینی ارگن شر کسته میگیره. خب مطلب ال سیل زخ مرده دیگه پورا سیل زور کسته چیکار نه از منی زو واش اوت نه پورا سیل مرده زور ختم نه لیکن میش زور کسته ام استراکچر زور کسته ام ساخت زور کسته ام قالب زور کسته نگاه قالب دی بس منی زو کسته منی نو فلوید می فلوید که مطلب سیلز است بزو سیلز کسته قالب دیل را گرفتم شیب دیل را گرفتم گرد اونجا گرون توتال یک نو دیلی زنده کسته جورنه یا یک دانو کدنی جورنه که مطلب فانکشنینگ برای چیزش نه ٹھیک ہے مطلب انفنسی اسٹیج است لیکن درو انسان کیپیبیلیٹیز درو نشون میده که نه صرف مطلب تو میتونی یک دانه سیلز را چیزا کنی نه صرف ژنتیک چینجز پیری منی سیلز کسته تو اگر ژنتیک متریال ده پیش باشه تو میتونی پاسیبیلیتیز است که جاندارایی که از بین رفتن اونا دوباره بیری دو وجود بیری زنده کنی. یا یک انسانی که فوت کرده مرده تو ارگین زور کسته واش اوت کرده ارگین زور کسته بریش نو سیلز ترویزو گرو کرده بلی میشه زو تو درو میری خود امو قرار که زرت ایسام کرده دیگه یک بلوک ناجوری هر کسته شما وش منین که درو جور نه دیگه یک بلوک سرجری است که مطلب ترویزو کسته بینایی بحال میشه یا فرض مثال مانم توتال بینایی بحال میشه یک بلوک چیزایی که مطلب بینایی بسیار کمزور میشه خوش نه دیگه سرجری است که مطلب کم هلپ منه برای چیزش کسته یا یک بلوک ناجوری است که مو درو علاج جور کرده دیگه انسان یک بلوک چیزا یک بلوک ناجوری را علاج پیدا کرده یک بلوک ناجوری است علاج پیدا نشته لیکن یک بلوک ناجوری است که انسان درو علاج پیدا میشه خب مو درو د انفنسی خسته پاسیبیلیتیز است که مطلب تو یک بلوک ناجوری را علاج پیدا کنی و عمر دراز کنی. خود تمام از این توخ که مطلب تمام از پاور که تو درو گپش میزنی از مرده درو طرف واپس طرف زنده کدو ارگین فوت کدر درو چیزا کدو یک گلوک ناجوری را علاج کدو و رازها را خبر شدو دیگه تو خودشم خبر استین در دور از ما چطور سکرسیر چطور خبر میشه تو د خانه خشته حکومت د منی سرورای شکسته چیکار از خانه تو جاسوسین منی فون تو ار کارمنی تو بل کامپیوتر خرج کارمنی درون خانه کی کیمرا است از منی نه کسته هیک شده اواز تو ریکارد میشه میال مقدس شما درو گپ فون از ما درو گوش خود تمام شما کسته درو چیزانین الان که فون از بنده لیکن فون از ما خبرم که فون از ما درو گوش میشه منی کسته آواز از ما کسته چیزایش کسته یا شما امی آرتفیشل اینتلیجنس بگیر قدستو گفتگو قدستو کسته تو مشوره میده سلام میده تمام کارار که مطلب انسان یک کانشس انسان کستمونه تمام کارش کستمونه امیم حصه زو قلیل نالج است از منی حصه امر پروردگار که مطلب توی چیکار که توی ریورس انجینیرینگ خلق خدا وقتی که تو مطلب ریزو ریسرچ منی وقتی که تو درباره چیزا منی از منی زو کست اینی پاورز است که انسان کست درو پیدا منه یک زمان کست این چیزا معجزه حساب شد که صرف محدود ده حد پیغمبر بود پیغمبر عبد نه بس یال تو که مطلب عام انسان هم کست می کارار کست میتونه که تو پیغمبر نی عام انسان بالکل بلیس تو کست چیزا نماده. خب لیکن سوالی است خب پیش از اینکه مطلب ما او طرف برم که سوال چیز است ما میخوایم سوال از قومار کست بدم که
پس نشنه. خب اولنا ایسیش کست ما برای شما خوانده بودم که اون گفت خب سوال از نبود. خب تشکر دکتر صاحب. یک سوال بود، آیا فرعون، هیتلر و یزید را هم تکریم شکنی چون در مطابق لاجیک است تو منی از نه هم کست روحی پروردگار بود. بس ای که مطلب ما روح پروردگار میزدم گفتم که مطلب ای کسته یک صوفیانه یک عرفانی والا حصه اینترپریتیشن است، چرا که اسلامی والا هم کسته مختلف اینترپریتیشن داره دیگه. بس ما جواب از نار رکایی کرده بودم، ما گفتم خب بسیار خوب سوال است، لاجیک از منی است، فرموله قرآنی است. خدا برای هدایت فرعون دو پیامبر رای کرد، موسی و هارون. خب و در جنها معجزات نشان داد، در جنها معجزات کسته برای فرعون کسته. چرا که فرعون خود بچه خدا خیال میکرد. از تمام زیاد پیامبر بله یهود فرستاده شده، بله قوم یهود کسته، چرا که یهود خود برگزیده قوم خیال میکرد. خب یزید و هیتلر بعد از قرآن آمده، تو ما اینا شامل نکردم. ما درو گبی بنی اسرائیل رو درو گبش میزنم که بله از نای گولد پیغمبر آمد، الان که اونا پیغمبرای خود کشت و دمو تر کس ما درباره فرعون ولی ایسیش گفتم، لیکن ما چیزر کست جدا کردم، یزید و هیتلر جدا کردم، چرا که اونا کست از قرآن بعد قرآن کست از پیش از نا کست کامپلیت شد. همزو خاطر ما اونا رو جدا حساب کردم و ما ریزن شر کست موگم چرا کست ما ایر کست جدا کردم. خب بس ما گفتم که یزید و هیتلر بعد از قرآن آمده، در نظر شما چرا خدا بلی از او فرد که از تمام کلان دعویدار خدایی بود و او قومی که از تمام زیاد نفرمانی میکرد و از تمام زیاد پیامبران خدا را کشت، ایقاز مهنت و تلاش میکرد و قصهش ایقاز بار بیان کرده. مطابق قرآن این فطرتی است که خداوند انسانها را، این آیت قرآن ترجمهش ما در فارسی برایش لگه کردم. پس چیزا کسته ما کوت از قرآن دادم، پس روی خود را متوجه آیین بخشش باشه، ما کم یک جای کسته توپ کردم گفتم خب مطابق قرآن پس روی خود را متوجه آیین خالص پروردگار کن. این فطرتی است که خداوند انسانها را بر آن آفریده، دیگرگونی در آفرینش خدا نیست. این است دین استوار ولی بیشتری مردم نمیدانند. بس ما چیزا کردم فنفخت فیه من روحی را قرآن فطرت یا در زبان امروزی نیچر هم گفته که آسان فهم است، چای فرعون باشه هیتلر یا یزید تمام شی قد یک فطرت پیدا شده، لیکن معاشره و حالات اونا را قائل بودن که از فطرت خروگردانی کنن و خلاف فطرت خو غیر فطری کارا کنن. به عنوان یک فرد اونا روح خدا منی خود دارن، لیکن به عنوان کردار اونا از او فطرت خالی هستند. بس خود دوستای کسی ای قوما دکتر صاحب فرانکلی سپیکینگ this is not satisfiable و ما اینا حق میدم از خاطر ازی کسی او satisfiable نبود که تو نمیتونی مطلب یک قبر دمنی یک سنتنس کسی ما مطلب تلاش کردم بگم که یار مطلب منی یزید و منی فرعون و منی هیتلر و منی از نکسته منی انسان ازی وری دیگه انسان هم کسته منی از نام کسته روحی پروردگار است دیگه. ما گفتم که مطلب روح مطلب شسته که امر پروردگار، لیکن امزو خاطر مو کسته چیزا نمیتونی، لیکن اور کسته سوسایتی یا معاشره کسته و اونار کسته از فطرت از نا کسته دور کردن دیگه. نالی ما واقعا مطلب کوشش کردم یک شورت انسر بدم، لیکن واقعا کسته قوما حق است که نام گیار ساتیسفاید بل نبود. بس امزو خاطر ما گفتم یک دونه ویدیو کسته ما جور کنم جواب از نار بدم، لیکن وقتی که ما دوباره ایزی سوچ کردم ما گفتم یار واقعا ما یک تیم بود که مطلب ما دمزی نوجوانی که ما بودم خو یک بود ما مطلب اینترست داشتم برای ازی که مطلب ما روح را چیزا کنم. واقعا ما منیزو ویدیو گفتم ما برای روح یک ریزه آیت کوت کردم و باقی سیش که ما گفتم ذکر از قد دوستایی که درباره روح و امر و چیزا که سوچ نکردن یا درس دادن نشدن خو ناانصافی است. همزه خاطر ما گفتم بیل که یارو برداشتی که ما داشتم در تلاشایی که ما در نوجوانی ممکن که خبر باشم گفتم بیار ما پیش دوستان میلم شاید بعضیا برای بعضیا کسته مفید باشه، برای جوابی بعضی سوالی بعضی نوجوانا کسته دمنیزی کسته بریزی باشه. خب اینال مو کسته ما طرفی جوابی ازی قوما کسته واقعا منی یزید و فرعون و منی تمام انسانا هر کس باشه بد و خوب و هر کس که در دور بوده منی تمام از نکسته فنفخت فیه من روحی منی از نکسته شامل است، یعنی منی از نکسته روحی پروردگار واقعا منی ازی است. لیکن قرآن کسته دیستینکشن منی روح و منی نفس کسته اینال کسته روح کسته کرپت نمشه روح و همو ترمومنه. همزو خاطر مو وقتی که گو انسان که فوت منه مو میگی
इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहता है। यानी हर इंसान की फौत ना तमाम कहते मोम की इन्ना लिल्लाहि बेशक कहते मो अज खुदा हस्ते यानी मुस्तरफ खुदा मादे दिगा अमर शी बुदा रूह शी बुदा फनफख्तु फीहि मिन रूही दिगा मुस्तरफ परवरदिगार मादे व इन्ना व मा मुतर इलैहि मोतर यानी द तरफ परवरदिगार राजिऊन वनी रुजअत वनी वापस तर तरफ परवरदिगार मोनी यानी हर इंसान कहते तरफ खुदा मादा हो वो मुँह के वापस ही तरफ परवरदिगार मोरी मतलब ये कुरानी वाला गबस्त दिगा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन के सब वापस तरफ अब्जू के रुजअत मुनी मतलब मंजिल मो गोल मो के वापस तरफ चीज़ें खस्ता पस इन चीज के तरफ परवरदिगार मादा वो के रूह शस्ता चर की बदन इंसान हो साइकी इंसान के मिंज खाक मशा नफ्स खब नफ्स इंसान अजियक लाज मतलब नफ्स तम कतुमोरा खब बरेज केस्ता लेकिन वो इंसान के मतलब तू दरोश मिंगनी मतलब दफन नहीं दिखा वो खाक मशा मोरा वो चीज़ की तरफ परवरदिगार मरो बेसिकली रूह शस्ता खब लेकिन एक चीज़ दिगम मनीजी के तरफ ये कुरानी अस्ता पस माँ मतलब अमजो खातिर वाल कोशिश कर तारीफ रूह के बयान कर रूह तारीफ शुदा इनाल मुँह के एक चीज़ दिगर के मुकाबले जिम्मेरी वो के नफ्स अस्ता मनी कुरान के मुताबिक इल्म अजमा के मुताबिक वो खस की माँ मतलब खबर अस्तोम मो के से टाइप नफ्स के दरे खब यक नफ्स के मो सूरे यूसुफ अस्ता मनीजी के अव्वल के नफ्सी अम्मारा है के उर्मगा कि मतलब ये नफ्स के एक सरकश नफ्स अस्ता इन्हें मतलब मने कुरान के एक गब अस्ता ना गफलत ये एक गब दिगम अस्ता कि मतलब मो मने बड़े नौजवान दोस्ता के ई मतलब अज लिहाज दीनी के इन्हीं हिस्से दीन के बसियार मतलब अहम अस्ता बड़े तरबियत तो बड़े तरबियत नफ्स तो के बड़े जी मतलब तो डेवलपमेंट पर्सनल डेवलपमेंट तो बड़े ग्रोथ शख्सियत तो बड़े जो के बसियार चीज़ अस्ता खब माँ के अव्वल आयत कुरान में खानम के अव्वल तरीन नफ्स की मतलब नफ्स सरकश अस्ता यानी नफ्स अस्ता कोई नफ्स सरकश के तुझ कार कन तो बाद जो गाफिल नवाशी मुताबिक कुरान बाद के तू तरफ जो गफलत ना कनी खो बस वक्त की वो आदमाई की मतलब फ़िरौन जुर्म शो वो आदमाई की यजीद जुर्म शे या वो आदमाई की हिटलर जुर्म शो वो खातिर जिक्स की नफ्सी अम्मारी अजना कस्त बलिजना जुर्म शे उना अजी नफ्स कस्त गफलत मना व इन नफ्स सरकश अजना कस्त ना सरकशी ना बलिजना कस्त गालिब माए बस अमजो खातिर कस्त खूब ई कस्त सूरे चीज़ अस्ता इंच कस्त सूरे यूसुफ अस्ता हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम कस्त गब्र कस्त मगा वमा उब्रियो नफ्सी मा कस्त खोतो तबराना उन उब्रियो मतलब मो तबरियाम गिना मतलब मा खोत कस्त मगा मा खोत खोर हरगिज खोत खोर कस्त तबरियाना मुनम वमा उब्री नफ्सी मा कस्त नफ्स खोत खोर तबरियाना मुनम इन नफ्सल अमारत बिस्सूए कस्त चर की नफ्स एमी नफ्स सरकश कस्त हमारा मर द तरफ बदिया कस्त हुकुम मना इन नफ्सल अमारत खूब इन नफ्सल अमारत बिस्सूए मर कस्त चर की नफ्स सरकश कस्त मर द तरफ बदिया कस्त हुकुम मना नफ्सल अमारा कस्त मतलब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम कस्त वशमो स्टोरी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम खबर अस्तिन कि कद जुलेखा मतलब सिचुएशन अजूर कस्त इल्ला मा रहम रब्बी कस्त सिवाय जी की मतलब मर परवरदिगार कस्त बली इज़मा कस्त रब रहम कना इन रब्बी गफूर रहीम कस्त बेशक कस्त रब परवरदिगार इज़मा कस्त बख्शंदा व मेहरबान است गफूर است गफरान दर मेहरबान است ये मतलब बस कलामी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम است पस मुताबिक जवाब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का मो एक टाइप नफ्स दरे कि वो नफ्स नफ्सी अम्मारा की एक सरकश नफ्स است कि बात तो जो गफलत ना कनी हम जो खातिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वक्त पैगंबर است उनका मा खुद खुद हरगिज तबराना मन देखिए एज कस इंसाना के बात तो खुद तबराना कनी ये नफ्स मनी हर इंसान است खूब व ई नफ्स के तुर हम हमारा के तुरचकार ने तुर तरफ बदिया के हुकुम मना मतलब कुरानी दिगा मजहबी मात्र मोरतरो गपश में साइकोलॉजिकल इससे चीज़ است कि मने हर इंसान के मो एक मो चीज़ें मो हस्त दिगा बेसिक इंस्टिंक्ट मो است ना बेसिक इंस्टिंक्ट दिगा इंसान हंटर است हंटर मतलब मुताबिक बायोलॉजी के मुताबिक मो टॉप प्रेडेटर است मो हर जानदार दिगर मुक्ष हर जानदार दिगर मो प्रेडेट मन शिकारी मुक्ष
خب پس یک است این نفس الاماره منیز ماست که او سرکش است که تو رو میگه تو تاپ پردیتر دیگه رحم نکو دیگه میز کسته تو دی دیگه دیگار دی بکش تو خالی تو سروایول از خود امپورتنته سروایول دیگه نیست. پس مو باید میگه از این تو باید غفلت نکنی. همزو خاطر وقتی که تو نماز میخوانی حصه نماز مطلب تو سیتیم که مونا تو که یک تایپ مراقبه است، اصل یک تایپ ریفلکشن است. ریفلکشن است که تو هر تیم که تو بلی نماز کی استاده مشی تو کسته استاده مشی تو یار ما کسته یک دنه نفس درم د نام نفسی اماره است. ما باید خود برای حساب برای احتساب ما کسته پیش کدم و تو باید برای غور کنی یار ما امروز نفسی اماره از ما این مطلب نماز مطلب شسته که تو غفلت نکنی نه مطلب تو باید از غافل نشنی تو باید نفسی اماره تو طرفی بدیا حکم نه تو طرف استاد که یار امروز ما طرف کدام بدیا حکم کرد پس ما باید چیکار کنم ما برای اینکه خود تبرئه نکنم دیگه ما باید ما باید غفلت نکنم. پس تو پرش پروردگار استادم شیم گار ما اینی مر طرف انزی بدیا مر حکم کرد ما خود اینی رو پس تو برای سوچ برای تینکینگ برای تات پروسس که تو موره سیوای خود تو دیگه هیچ کس خبر نیست دیگه تو برای زو تات پروسس خود تو چیکار نه تو را دبلی زو چیم خورمیلی تو مانیتور نه که یار امی کس مر در ولی غلط را نبره. خب این نفسی برای نفس ماریخ تو باید چیزا کنی. پس مقصد نماز این می است در نظر از ما مطلب ما پرسنل دیگه شما میتونم قسمت دیسگری کن ما که مطلب تو ریفلکت منی تو میگاری کدام طرف بدیا درو حکم کد ما خود چکن تو بلی سوچ خو بلی فکر خو بلی چیزی خو کسته ریفلکت منی بلی زی کسته. پس تو کوشش منی نه صرف تو سوچ خو منی گفته از نکست دمزو بات هی کسته دمونجی که او میخواد درو آغاز شون دمونجی هی کسته تو رو نپ منی دمونجی هی کسته تو روک منی که یاری تو طرف بدی درو حکم منی تو منجی هی کسته رو استاپ منی. پس تو خود برای احتساب کسته نماز تب احتساب سوچ ریفلکشن که تو دوباره چیزی خمونی دوباره از خود کسته. خب پس ای شد یک تایپ نفسی اماره کسته و یک نفسی دیگه است که مطلب رو خدا کسته بلیزو کسته قسم مخوره اور کسته مگر نفس لوامه کسته دیگه ای کسته چر پروردگار بلیزی کسته چیزا مخرج چر پروردگار کسته ایر کسته دمنی سوره قیامه است اونایی که اینترستید است بلیزی آیت نمبر 2 خدا کسته قسم مخرم ولا اقسم کسته و ما کسته قسم نمخرم به نفس لوامه کسته و ما بلی و ما خدا میگه ما کسته بلیزی نفسی ملامتگر یعنی نفسی لوامه یعنی نفسی ملامتگر کسته ما بلیزی کسته قسم مخرم خدا کسته قسم مخره. خب این مطلب در دور قریش کسته چیزش ده پروردگار کسته سل مردمای قریش کسته مردمای مکه کسته در بلیزی مگه این کسته یک سنس است نه من انسان کسته که تو رو همیشه گو کاری بد که تو میخوای کنی تو رو درو روگ منم یار می کار غلط است یک تو منی خود است تو کسته یک ججمنتال یک چیز است این منی هر انسان یک چیز است که تو رو میگه یار چیز خوبه چیز بده یک گایدنس سیستم است نه ایر کسته ایر مگه نفس اللوامه و خدا ولی ازی کسته قسم مخره مطلب شما عظمت زیر تو کنه که مطلب عظمت ازی در نظر پیش چی می پروردگاری است که میگه یار امیره اگر تو گو پیغمبر بلیست تو ید نیا بلیست تو هیچ کس نباشه مازم مریست تو یک سنس است بلیست تو یک ججمنت است بلیست تو یک نفس است نفس لوامه است که تو گاید نه که تو میگه یار می چیز خوبه یا می چیز بده یعنی کار کن یعنی کار نکن امی کار اگر کدی تو جایز امی کار که تو کنی ناجایز است بغیر از که گو دین باشه بغیر از که گو لا باشه بغیر از که گو قانون باشه بغیر از منی هر انسان یک سنس است و خدا این سنس رو قص خوش داره که بلیزی که قسم مخره میگه ولا اقسم بالنفس اللوامه کسته. خب باز این کسته شد دو تایپ نفس کسته. خب یک است نفس اماره که مطلب تو رو کشنه که مطلب یزید و چیزا کسته برای یزید چون روح هست روح علیده است روح رو ما گفتم که کرپت نمیشه لیکن نفس کرپت میشه تو باید خود از نفس اماره تو بچاو کنی و که یزید و چیزا است وصل طرف این میشه. باز یک نفس دیگه است وقتی که تو ریفلکت منی وقتی که تو نفس لوامه خور تو استعمال منی برای اینکه تو نفس الاماره خور تو کنترل کنی نفس اللوامه امو است که تو را گایدنس میده که اینر گایدنس تو داره تو راهنما اندرونی راهنما داره تو گاید نه که تو میگه یار این نفس اللوامه که تو درو میگه طرفی سرکشی امو بره تو روک کنی موږ د ګب شیطان درو مزنیز درو نفس ستور درون سیستم خود تو درو میگه یک سیستم داره تو تاپ پردیتری بور اینی کارا کنو. خب بس دیگه شکست نفس لوامه میگه نه این کارا کست غلط تو خود کنترل کنی. بس اگر تو نور کی تنیستی بلینزی جنگ که تو جیت کدی بلیزی که تو قابو کدی تو کست در طرف چیز میرسی تو دبل
نفس المطمئنه. مرسی. یک نفس است که تو آرام بخش است، یک روح است که آرام بخش است. تو خبری که نفس الاماره خود تو کنترل کده. خب تو کسته خوبیای تو کسته ولی کنترل شده و تو یک نفسی برای تو آماده که اون نفس است تو مطمئنه، اون نفس است تو آرام است، اون نفس است. یعنی مقصدی نماز یا مقصد عبادت یا مقصد رفلکشن در نظر از من است که تو در یک روح را تو اچیو منی، یک نفس را تو اچیو منی. بخشش باش تو یک نفس را اچیو منی که اون نفس است تو چیز است، اون نفسی مطمئن است که تو مطمئن منی، تسلی تو دل تو بالکل تسلی که تو غلط انسان نی، تو خوب انسان است. تو قرار غلط اسپیش انسان مستیکا مشه. خب لیکن تو کسته اراده تو چیزی تو طرف خوبی بده، طرف چیزا بده. یک تیم هست تو تسلی میشه کیاره. مطلب تو مقص بلیس خود سلف کنترل داری، اما قصد تو بلیس خود یک سلف کنترل تو مقص پرکتیس کده سلف، اما قصد خود احتسابی کده تو دیگه لیول مرسی که تو در قراری پای تو سلیپ نمونه. تو یک خوب انسان است. یعنی نفس المطمئنه، تو در نفسی مطمئنه. پس گولی مذهب، گولی قرآن، گولی نماز، گولی عبادات تمامیش است که تو در یک نفسی مطمئنه کسته برسی، در یک نفسی که سکون داره، نفسی که آرامه. به شک مشکلات زندگی تو باشه، به شک زندگی تو منی تو مشکلات است، ما نمیگم. به شک تو میتونی فاینانشال پرابلمز داشته باشی، ایژوکیشنال پرابلم داشته باشی، هلت ایشوز داشته باشی، سوشل لایف تو ایشوز باشه، مطلب سیچویشن قوم تو برای سختی باشه، سخت حالات باشه. لیکن تو خبر است که تو یک انسانی غلط نی، تو یک غلط انسانی، تو غلط کارا نکدی و تو غلط کارا نمیتونی تو یک نفس تو بلیشی تا کنترل داره که تو نمیلک تو غلط کارا کنی. پس تو یک نفسی مطمئن نمیرسی. این سوره فجر است، آیت نمبر 27. بس ده آیت نمبر 28 هم است. منیزم که یا ایتها النفس المطمئنه، خدا کسته مگه ای روحی که تو آرام حاصل کده، مطمئن نسته، یا نفسی که تو نفس المطمئن است، یک نفسی اطمینان داری. ارجعی الی ربک، مطلب واپس بیا تو طرف پروردگار خو کسته، بسوی پروردگار خو بازگرد، واپس در طرف پروردگار خو بیا، راضیه مرضیه. پروردگار تو کسته از تو راضی است، از تو و تو از پروردگار کسته راضی است. یعنی مطلب مقصدی تمامی مذهب تو دین تو می است که تو مطلب در یک نفس برسی، تو نفسی مطمئن است. خدا نخواست اگر تو از این رفتی این نفس کسته نفسی اماره تو بله تو دامینیت شد، بس تو کسته یزید و هتلر و چیزا میشه. ما امیدم که چیزا گفته باشم. روح بالکل دیگه چیز است، روح کرپت نمیشه و روح کسته واپس موره نه. بزمزو خاطر پروردگار میگه که ارجعی الی ربک راضیه مرضیه، واپس بیا در طرف پروردگار خو. یعنی مو واپس رفتنی از طرف پروردگار آماده، انا لله و انا الیه راجعون. مو کس از طرف پروردگار آماده واپس طرف پروردگار موری گول از مو نو طرفه. خب بس اینجا کسته ارجعی الی ربک کسته یا ایتها النفس المطمئنه، یا نفسی که تو اطمینان حاصل کده، ارجعی واپس بیا در طرف پروردگار کسته. در اون صورتی که تو از پروردگار خو راضی استی و پروردگار تو کسته از تو راضی است. خب این یک سکشن بود. امیدم که جواب از قوما باشه که منی یزیدم، منی هتلرم، منی نام کسته فنفخت فیه من روحی است، روح پروردگار است. لیکن روح کرپت نمیشه. خب او چیز کرپت نمیشه، او کسته نفس است. نفس کسته مطابق قرآنی والا ماش مردار ما سایکولوژی والا کسته در او گپش نمیزنم، ایسی سایکی والا کسته. خب منیزی کسته اینال جواب از قوما شد. اینالی یک حصه دیگه کسته که ما میخوایم گپ شدیم که یاره قرآنم خب مطلب کلمت الله است، قرآنم کسته روح پروردگار است. خب که روح را مطلب شینج باید بفهمین دیگه که نی خود پروردگار نی دیگه، خود پروردگار جدا، روح کسته اینجی امر است، امر پروردگار است. خب امر پروردگار است، چیزی از پروردگار است. منیزو طاقتاو چیز است که منی حضرت عیسی علیه السلام بود. لیکن بریزو که تو باید چیکار میتونی تو ریزی نمیتونی که آیت قرآن ولی گو کاغذ لکای کنو بزو کاغذ که تو پاور داشته شو کنه اصلا تو خالی که قرآن بخوان و اور که پوف کنه دو ولی روی گو که بزو که از بریزو شفا حاصل کنی. افر مثال که تو قرآن بخوان که بزو صرف که چرکی تو یک پاکیزه آدم است تو ریزو که تو بیتنی او قرار کنی که حضرت عیسی علیه السلام کردن. نه او تا نیست. تو باید که بشنی
چیزا کنی، تو باید کسته بوری تفکر کنی، بور کسته تعقل کنیم تا که خود قرآن کسته حکم میده که مثلا بور تفکر کن، بور تعقل کن، بور کسته ریسرچ کن و منی امر پروردگار کسته بازو باید کسته سترو زو کسته تو میتونی این پاور کسته تو حاصل کنی. خب ما ریپیت نمون، ما میخوام یک پوینت دیگه هم بگم، بخشش باشه این ویدیو کسته دور دراز شده که در نظر از اهم است. دو قوما سوال نکرده لیکن ما کسته شما پرسانم. خب برای دیگه قوما کسته حضرت موسی علیه السلام بری آمد نه که مطلب یک بلوک معجزه کسته نشون میداد، باز حضرت عیسی علیه السلام آمد که اونار کسته مزیاله کسته معجزه نشون میداد، لیکن بلی حضرت محمد کسته خو قرآن آمد، قرآن هم کسته گفتم که یک تایپ معجزه دیگه از لحاظ اسلامی والا کسته، یعنی امر خداست، یعنی روح خداست یا کلام خداست. روح رو ما کسته دوباره تعریفش کردم دیگه، حالش باید کنفیوز نباشین برای اینکه کسته که ما وقتی میگم روح خداست. خب و این قرآن کسته خو آماده، پس لیکن حضرت محمد خو خاتم الانبیاء است، یعنی از بعد که سلسله پیغمبران خو بند شد دیگه، پیغمبر خو نمات. سوال است که چرا دیگه پیغمبر نمات، چیز بود مطلب. پس جوابی است که مطلب تا پیش از حضرت محمد کسته و مردما کسته بود او صلاحیت نداشت، مطلب معاشره انسانی کسته حساب کرو درو تا گروه مکد درو دیولپ مکد طرف دیولپمنتال خو مرافت، لیکن اونا تبال طرف انفنسی بود، مطلب اونا طرف تبال بچگانه کسته چیز داشتن. اما پیغمبر کی بود اونا رفت فیزیکال پیش چی میشه دیمونستریت مکد، فیزیکالی معجزه نشو میداد، نه فیزیکال چیزار نشو میداد. مطلب امی که مطلب تو حضرت عیسی علیه السلام مونه که فرمسال از من گیل که است شیپی پرندر میده و اور که است پوف چوف من اور که است یک پرنده که است برایش جور من تو فیزیکال دیگه دیمونستریت نه طاقت خدا که است انتر فیزیکالی که است برایش نه که است نشون ده یا ناجور که است چیزا من فیزیکالی که است علاج چرمنه تو دیمونستریت نه فیزیکالی که است دیمونستریت نه. لیکن وقتی قرآن مایه تو حضرت محمد گو معجزه از والا معجزه نداره. خب قرآن که مایه نه از خاطر ازی مایه قرآن که است ترنگ تعقل کو تفکر کو. خب از خاطر ازی که خبره انسانایی که مطلب د دوری انسانا د زو لیول رسیده، انسانا ان جنرال که است، نه صرف که مطلب اعراب که است که حضرت محمد بلیش انسانی معاشره که است ان جنرال انسانیت د زو لیول رسیده که اونا که است نه صرف امر خدا را روح را کلام خدا را اونا که است ریکارد میتنه که از وقت بنی زوی کو چنجیز نه، مطلب چنجیز خو منی احادیث منی روایت آماده، لیکن منی خود کلام خدا که است منی زو نه صرف چنجیز میره بلکه او صلاحیت درن که اونا بغیر چیز تازی که معجزه وش کنه اونا خودون چی تفکر میتنه، تعقل میتنه. تو که ریزه بدی نه تو ابسترکت سوچ نمیتنه دیگه، لیول تینکینگ د انسانیت د زو لیول میرسه که اونا مطلب خوب صلاحیت سوچ کدوش صلاحیت تفکر میرسه که اونا خودون چی گاید میتنه، خودون چی امین نفس لوامیز نه اونا میتنه از تفکر و تعقل خود نفس لوامی خود کنترل کنه. اونا مو کارایی که حضرت عیسی هم که دو کارار کسته اونا خودون چی بریش کنه، خونا خودون چی ریسرچ کنه بلی امری خدا کسته ام قلیل نالجی که از بلی روح که اونا رو ملاو شده اونا رو کسته بور طرف دیسکوری از نبور. پس همزو خاطر مومن گرنی که ما نمیگم مطلب معاشره کسته اصلاح شده، نه مطلب جنگ و کشت خون و دوزی و چیزا آماده، لیکن تو منی که امون نالج انسان کسته تو نالج انسان درو گرو منه، نالج انسان کسته گایدنس کسته تو خود بعد لاها کسته امپروف کرده نه از پیش مطلب سلیوری از بعدم سلیوری من دیگه مطلب خاتون رو بسیار بد تریت کنو، سلیوری بلش باشه دیگه انسان ها را قربانی کنو نه پیش خداها که است در بدی انسان ها را حلال کنو، انسان ها را خودم چه خبر هزار نو کست ما نمیگم کشتار و چیزا کست روکشت نشته، لیکن تو مولا که ما قوانینی که انسان کست درو جور منه او قوانینی کست بسیار بسیار کست معتبر قانون است، یعنی مطلب تو حقوق انسانی و بشک مطلب قانونا بلیش زیادتر عمل نمیشه مگم دیگه انسان خو چیز میشه، لیکن تو قانونا لقایم شه، قانونا ریکارد میشه، معاشره ها کست تجزیه میشه، تعلیل میشه. از این پیش مطلب قرآن بود به ماد دیگه کتابای به ماد که دوباره پیشنه اقوام پیشنه اقوام را کست قصه هایش بگه اونا را اختار بده، اختار الهی بده که یار شما انتر گمراه نشن، انتر دیگه مردم آور نشن، یا دیگه اقوام مری نشن. تو خود ذره دزو نمیشه دزی دور تمام کسته انالایز نه هیستوری رو میخوانه دیتیل کسته خو انوایرمنت چیکار شد چری تر شد انسانا موزی چیز یاد گرفته میتونی تاریخ رو بیان مونه معاشره انسانی رو یک ریزه حصه معاشره خور کسته رفتارای انسانی رو رفتارای معاشره رو یک ریزه شر از اقتصادی شی اخلاقی شی هر حصهش مور دیتای جمع مونی انالایز مونی
از منی زو کسته چیزا برو بدرمنی کوشش نکی معاشره بهتر شنه، کوشش نکی انسان بهتر شنه، نو نالج از منیش برو بدرشنه، نالج جنریت شنه مرزره دی پیغمبر نمشه. تو در انسان کسته خود چی درو خود گاید نه، خود چی درو غلطیای خود چی درو ریفلکت نه. ساینتیفیک میتد که مو درو گپ میزنی همه دیگه دیتا تو کلکت منی برای هر حصه زندگی انسانی کسته، هر انسان کسته، هر حصه نیچر کسته، هر جای دیتا چیزا مشه انالایز مشه، از منیزو کسته غلطیاش برو بدم شه، نو امپروومنت کسته بریزو سجشن مشه، از دیلزو کسته نو نالج جنریت مشه، تو انسان درو علم شی بهتر شو داره امپروو که داره. تو زردی از این است که تو معجزه برای تو بیره خود انسانی توی تکنولوژی خود چی خود توی تخلیقات خود چی کس درو معجزه ها که داره است. خود انسان کس درو خود چی درو خود گاید نه، معاشره کس خودون چی ساینتیفیک نالج و بیسد انزی کس درو لا منی پارلیمنت ها کس درو جرم شه، انسانی قوانین کس بسیار بسیار کس بهتر شده داره امپروو که داره و معاشره انسانی کس امپروو که داره است و لایف استایل انسان ها کس درو امپروو که داره است. تو دیگه چرا که انسان ها دزور زرد میچورتی ماده که تو دیگه زرد پیغمبر دیگه زرد پیغمبر نیم خاطر تو خاتم الانبیا آمد، تو کس در سورت قرآن گایر تو ماده، لیکن انسان ها میگن نه اینا خودونش تفکر صلاحیت داره، خودونش تفکر نه، خودونش تعقل نه، خودونش برای خود راجور نه، خودونش غلطی از خود خمنه، خودونش کس نه میله کی مطلب نفس الاماره کس بلیز نه چیزش نه، اما خود لفظ لوامیز نه کس چیزا مشه اینار کس و مزو خاطر انسان ها کس تو دوباره فیوچر انسان ها کس مطمئن است نه نفس مطمئن داره. تو درو میگه مو گولز مو طرف اسکای طرف اسمان مو کس بلی دیگه سیاره بلی دیگه چیزا باری. دوستان ما میخوایم که شما دوباره از نه سوچ کنین، لازمی است یه برداشت از ماست، لازمی نیست شما که قد از ما اگری کن. شما اگر مختلف برداشت دارین، بهتر ایده دارین، بله بعضی سایز ما اعتراض دارین، مذهبی گواه خود چه خبر مردم 1009 اپینینز داره، اپینین تمامی ریسپکتید است. ما برداشت خودم ما معلم دین نیستم، ای برداشته از مباحثی از مست میتونه گو کس دیگه مزی کس مستفید شنه. مقصد از ما تبلیغ دینی نیست، یک ریزه برداشت داشتم، یک پرسنل چیز داشتم که قچمو شیر کردم، میتونه گفتم شاید تایم شما کس مفید برای شما شد. ویدیو دور دراز شد، ما خاطر بخشش میخواد دوستا سوال دارین، اعتراض دارین، کامنت دارین، سجشن دارین، دزما کس برسانین در صورت کامنت کس ما خوشحال میشم. روز تیم تو منین روز شم خوش شاوتیم تو منین شاو شم خوش یک جهان تشکر.